یکی از چیزایی که همیشه برای من سوال بوده خیلی وقته اینه که مشکل ما با اسرائیل چیه؟ یا اصلا مشکل اونا با ما چیه؟ مشکل چیه که حل نمیشه؟ یعنی این همه نفرت، کینه، دشمنی، کدورت، خونخواهی از کجا داره میاد؟ برای پاسخ به یه همچین سوالی باید مثل همیشه بریم به گذشته های اتفاقا نچندان دور و اگه این مسئله برای شما هم سوال هست و براتون جالبه، پس به پشت بام افکار من خیلی خوش اومدید. و دعوت مردم به آرامش و نظم برای حفظ تنها کشور شیعه جهان. من سعی میکنم یک روایت کلی و مختصر از این دوران بهتون ارائه بدم، چرا که توضیح مفصلش نیاز به ویدیو جداگونه داره. به طور کلی در دوران پهلوی اسرائیل هیچ وقت از طرف ایران به طور علنی به رسمیت شناخته نشد. اینجا یه اصطلاحی مطرح میشه به اسم دفاکتو که تقریبا اینجوری میتونیم بگیم یعنی در حدی به رسمیت شناخته که خیلی وارد روابط دیپلماتیک جدی در سطوح بالا نمیشن. یه همچین حالتی تقریبا. اما این فقط یک ظاهر سازی بوده. برای کی؟ برای همسایگان عرب که رابطهشون با ایران بد نشه. برای مخالفان داخلی به ویژه روحانیون که باز مشکل ایجاد نکنن. پس درستش این بود که روابط مخفی بمونه. دیپلمات‌های اسرائیلی در پروازهای شبانه نصف شب می اومدن تهران. اسحاق رابین وقتی می اومده تهران برای ملاقات کلاگیس میذاشته سرش، کسی نشناسه. تو فرودگاه تهران از اون ترمینال اصلی خیلی دورتر آسفالت زده بودن که کسی متوجه پروازهای شرکت هواپیمای اسرائیل در تهران نشه. یک سوال خیلی مهم اینجا مطرح میشه، اونم اینه که این همه مخفی کاری، این همه میل به داشتن چنین رابطی از کجا شروع شده؟ بعد از تشکیل اسرائیل، بنگوریون یه سیاستی مطرح میکنه به اسم سیاست پیرامون که میگه اسرائیل باید با ممالک غیر عرب منطقه یه سری روابط دوستانه و صمیمی برقرار بکنه، متحد بشه باشون در برابر اعراب که موازنه قوا ایجاد بشه. هدف هم چند تا کشور بیشتر نبوده: ترکیه، اتیوپی و از همه مهمتر قدرت منطقه ایران. چرا ایران؟ همونطوری که گفتم قدرت منطقه هست، نفت داره، انرژی داره و اسرائیل هم خیلی بهش نیاز داره، به ویژه در دورانی که از طرف اعراب نفت برای اسرائیل تحریمه و همچنین ایران هم جزو کشورهای غیر عرب منطقه هست که دیدگاه مشابهی مثل اسرائیل به کشورهای عربی داره، به خصوص در اون دوران که ناسیونالیسم افراطی در کشورهای عربی به خصوص دوران جمال عبدالناصر در مصر یا بعدنها در عراق دوران صدام داره موج میزنه. و یک مسئله دیگر هم اینه که یهودیان اون موقع نمیتونستن مستقیم از کشورهای عربی به اسرائیل مهاجرت بکنن، به خصوص در مورد عراق دارم این حرفو میزنم و ایران اینجا نقش واسط رو داشت، میومدن ایران و از ایران میرفتن اسرائیل و اینجا ایران یک در واقع نقش خیلی مهمی در انتقال یهودیان به اسرائیل داشته. سوال بعدی اینه که چرا ایران باید ریسک بد شدن رابطه با همسایه‌های عرب و مخالفت‌های داخلی و امثالهم رو به جون بخره تا با 1000 تا مخفی کاری بتونه متحد اسرائیل باشه؟ نفع ایران اینجا چی هست که این همه کارو داره انجام میده؟ اولا در دوران جنگ سرد هر دو کشور در طرف اردوگاه غرب هستن و در زمانی که اردوگاه شرق بین کشورهای عرب منطقه داره نفوذ میکنه، اتحاد این دو کشور
حداقل بر سر مسائل امنیتی خب مسئله مهمیه. دوما اسرائیل به خاطر تجربه‌های نظامی و امنیتی که در مبارزه با اعراب داشته خیلی میتونست به ارتش و سازمان اطلاعات تازه تأسیس و جوان کشور یعنی ساواک کمک بکنه. و سوما که این سومی رو نمیدونم چقدر صحت داره، فقط چون توی مقاله خوندم بهتون میگم، لینک مقاله رو هم در بخش توضیحات این پایین براتون میذارم، میتونین خودتونم بخونین. میگن شاه در سال 1949 با هدف جلب کمک‌های مالی و اقتصادی سفر میکنه آمریکا. در جریان این سفر شاه و مقامات ایرانی همراه متوجه نفوذ فوق‌العاده سرمایه‌داران بزرگ یهودی در اقتصاد و سیاست آمریکا میشن و میگن در جریان این ملاقات‌ها مسئله به رسمیت شناختن اسرائیل اون موقع مطرح شده بود. از طرف دیگر اسرائیل متحد آمریکا است، پس دوستی با اسرائیل میتونه ایران رو به آمریکا نزدیکتر هم بکنه. بعدش در جنگ ایران با عراق و مسلح کردن کردهای عراق اسرائیل نقش مهمی هم داشته. یا کلی همکاری‌های دو طرفه دیگر توی مسائل مختلف اقتصادی، کشاورزی، آموزشی، فرهنگی، باستانگرایی و اینجور چیزا، مسائل انرژی، اطلاعات، امنیت، نظامی، کلی مسائل مختلف همکاری‌های دو طرفه وجود داشته. اما انقلاب که شد، گفتمان سیاست خارجی ایران هم به طور کلی تغییر پیدا کرد. ایران از اردوگاه غرب جدا شد و به سمت اردوگاه شوروی هم نیومد. همون حرف نه شرقی نه غربی. یکی از موارد دیگر هم همین مسئله اسرائیل بود که از فاز دفاکتو به دشمنی و برچسب غده سرطانی تبدیل شد. اسرائیل اینو از قبل میدونست که قرار روابط بد بشه. بالاخره اون اواخر جو طوری بود که اسرائیل فهمیده بود که سلطنت رفتنی هست و اینکه کی جاش میاد دو تا گزینه بیشتر نداشت، یا چپی ها و کمونیست ها و طرفداران شوروی و مجاهدین خلق و توده‌ای ها و حالا کلا اون جبهه میان سر کار که اونم به خاطر دیدگاهی که دارن، اینکه اسرائیل پایگاه استعماری و امپریالیستی غرب در خاورمیانه هست و امثالهم، اینجور دیدگاه ها قطعاً رابطه خوبی قرار نیست با اسرائیل داشته باشن. یا هم گروه دیگر یعنی اسلامگرایان قرار هست به قدرت برسن که اونم باز بر سر مسائل مذهبی و ایدئولوژیک باز هم قرار نیست رابطه خوبی با اسرائیل داشته باشن. بس در هر دو صورت انتظار رابطه خوب رو ندارن از حکومت جدید، حالا دست هر کی میخواد باشه. ولی خب باز اسرائیل به ایران نیاز داره، به خصوص برای موازنه قوا با عراق دوران صدام، و میخواست این متحد رو حفظ بکنه. همونطوری که 4 یا 5 سال قبل از انقلاب ایران در اتیوپی هم یک انقلاب سوسیالیستی داشتیم، انقلابی که باعث شد کشور اتیوپی اصلا اردوگاهش رو تغییر بده و به سمت شوروی بیاد. اما اسرائیل تونست اتیوپی رو کنار خودش نگه داره برای موازنه قوا با مصر و الان هم میخواست همین کار رو با ایران انجام بده، ایران رو حفظش بکنه. اما چطور؟ که فرار کرده حالا میگم ما دیگه با هم منسجم. کیا منسجم شد؟ آخه ما که میشناسیم شما را، ملت. داستان اصلی ما از دهه 40 شروع میشه، یعنی دورانی که مخالفت‌های روحانیون و مذهبیون و مردم پیرو به رهبری آیت الله خمینی علیه شاه و سیاست‌های شاه شروع شده. سیاست‌هایی مثل انقلاب سفید یا مثل قانون انجمن‌های ایالتی و ولایتی که یه قانونی بود درباره انتخابات. این قانون یه قانون خیلی جالبی هست. من یه توضیح کوچیکی در موردش بهتون بدم، شاید براتون جالب باشه. بحث تشکیل انجمن‌های ایالتی و ولایتی
در اصلهای 91 و 92 متمم قانون اساسی مشروطه مصوب 1285 شمسی پیش بینی شده بود، یعنی دوران قاجار، اما به مرحله اجرا نرسید. این مصوبه 3 شرط خیلی جالب داره. 1. مسلمون باشن و فساد عقیده نداشته باشن. کی؟ منظورش همون کسانی هستن که قراره در انتخابات انتخاب بشن، مسلمون باشن. شرط دوم سوگند به قرآن هست، منظور در مراسم تحلیفشون هست. و 3. زنان از انتخاب کردن و انتخاب شدن محرومند. میدونم یه مقدار عجیب به نظر میاد، یه مقدار زننده اصلا به نظر میاد، ولی خب کاریش نمیشه کرد. داریم در مورد 118 سال پیش صحبت میکنیم. دنیا اصلا این شکلی بوده. الان شده سال 1341 شمسی و میخوان این قانون رو این شکلی بکنن که به زنان حق رأی داده بشه، قید سوگند به قرآن حذف بشه و افراد یا کسانی که قرار هست انتخاب بشن بتونن با هر کتاب آسمانی مراسم تحلیف رو انجام بدن. این لایحه‌ای که تصویب شد، هم آیت الله خمینی و هم مراجع توی سخنرانی‌ها و توی تلگراف‌های خودشون به شاه و اسدالله علم درباره این مسئله اعتراض میکنن. البته متن تلگراف هم کامل موجود هست، با یه سرچ کوچیک میتونین همه رو ببینین که چیا گفته شده. داستان خیلی طولانیه، چون صحبت ما هم الزاماً روی این طرح‌ها نیست، خیلی نمیخوام طولش بدم، ولی خب در نهایت با توجه به فشارها دولت عقب نشینی میکنه. اعتراضات 15 خرداد سال 1342 هم بر سر همین مسائل بوده و خیلی‌ها میگن اصلا بذر انقلاب 57 در همین دوران و از سر همین مسائل بود که کاشته شد. در مورد انقلاب دارم صحبت میکنم چون خیلی از مسائل مربوط به گفتمان سیاست خارجی ایران بعد از انقلاب رو باید در متن همین مسائل مربوط به انقلاب جستجو بکنیم. اینجا 2 گفتمان مطرح هست که در مقابل یکدیگر قرار گرفتن، مخالف هم هستن، 2 جبهه مختلف هست. یکی گفتمان غربگرای پهلوی هست که مبنای سیاست خارجی اون دوران رو تشکیل میده و دیگری گفتمان در حال ظهور اسلام سیاسی هست که مبنای سیاست خارجی بعد از انقلاب ایران رو تشکیل میده. این 2 در مقابل هم و در ضدیت هم هستند. گفتمان اسلام سیاسی میاد پایه‌های اساسی گفتمان رقیب رو هدف قرار میده و یک بیان جدیدی ارائه میده، به طوری که اگر متحدان اصلی ایران آمریکا و اسرائیل هستند و اعراب دشمن و تهدید هستند، پس اگر همه چیز رو بخوایم عوض بکنیم الان باید آمریکا و اسرائیل تهدید باشند و اعراب دوست، و سیاست خارجه هم باید بر همین مبنا و اصول شکل بگیره. پس مخالفت با اسرائیل و حتی آمریکا با هدف مخالفت با شاه شکل گرفت، نه الزاماً به خاطر خود اسرائیل یا آمریکا، به خاطر اینکه در جریان 28 مرداد سال 32 بود که با کمک آمریکا مصدق شکست خورد و همچنین انگلیس و شاه دوباره به قدرت برگشت، یا به خاطر آمریکا بود که سازمانی به اسم ساواک شکل گرفت و این اسرائیل بود که ساواک رو از نظر اطلاعات و آموزش‌های امنیتی و سایر مسائل داشت مجهز می‌کرد که بتونن تظاهراتی مثل 15 خرداد 42 یا امثال هم رو سرکوب بکنن، و اگر هم اسرائیلی وجود داره به خاطر تلاش‌های آمریکا بوده. همه چیز انگاری یه جوری داشت به هم متصل می شد. و اگر ما اون دوران برچسب‌هایی مثل شیطان بزرگ و کوچیک رو میشنویم، نه الزاماً به خاطر واقعاً شیطان بودن یا نبودن این 2 متحد، بلکه به خاطر روابطی که با حکومت پهلوی داشتند بوده. و شاید دارم میگم اینطور هم بشه گفت که اگر به جای آمریکا و اسرائیل رابطه شاه با شوروی و یک کشور دیگه مثلا
مثل مصر اینقدر خوب میشد، شاید این دو کشور لقب‌های شیطان بزرگ و کوچیک رو بر خودشون کسب میکردن. یک سری مسائلی مثل عامل امپریالیسم و استعمار و اینجور برچسب‌ها بیشتر چیزایی هستن که ما از چپی‌ها و کمونیست‌ها میتونیم بشنویم، به خاطر اینکه اون دوران هم چپی‌ها از یک طرف و مذهبیون از یک طرف دیگر در یک جبهه علیه حکومت پهلوی بودند. این مسائل به گفتمان اسلام سیاسی هم تونست راه پیدا بکنه. میگن این مسئله شیطان کوچیک اونقدری پررنگ بوده که در زمان جنگ ایران عراق وقتی جنگنده های اسرائیلی اومدن راکتورهای هسته‌ای اسیراک عراق رو زدن، باز گفتن دسیسه‌ای در کار هست، با اینکه مسئله به نفع ایران بودا، ولی باور نکردن که شاید به نفع خودشون باشه، گفتن حتما دسیسه‌ای هست. پس طبق این گفتمان اسرائیل و آمریکا و شاه سه گوشه یک مثلث هستن که به هم مرتبطن و اگر بخوایم این مثلث رو از بین ببریم هر سه رأسش رو باید از بین ببریم. خب الان فکر کنم کامل فهمیدیم که مشکل از کجا شروع شده، ریشه چه بوده، ولی این کل ماجرا نیست. گفتمانش شکلی گرفته در سیاست خارجی ایران بعد از انقلاب قرار بود تدریجاً دچار تحول بشه و به این شکل نمونه. مسئله فلسطین هم قرار بود بهش اضافه بشه و جزو مبناهای مهم این گفتمان باشه. بعد از انقلاب ما دولت موقت بازرگان رو داریم. الان هم ائتلاف با اسرائیل از بین رفته و هم سفارتش فردای انقلاب به تصرف انقلابیون در میاد و در اختیار PLO یا سازمان آزادی بخش فلسطین قرار میگیره. دیدگاه اینه که اسرائیل الان فلسطینی ها رو از سرزمینشون طرد کرده، کشورشون رو غصب کرده و یک دیدگاه مشابه به آفریقای جنوبی، یک آپارتاید محض نسبت به اسرائیل وجود داره. اما این دیدگاه یک دیدگاه مذهبی و دینی و اسلامی نیست، یک دیدگاه مسلمان به مسلمان دیگر نیست، از جنبه انسانی و آزادی خواهی است. پس رابطه با اسرائیل قطع هست و شعارهای خیلی شدیدی نسبت به اسرائیل داره داده میشه و این نگاه خصومتی بین مردم هم آروم آروم داره ریشه پیدا میکنه، ترویج پیدا میکنه. اما همونطور که گفتم بعد از انقلاب اسرائیل دنبال راههایی برای بهبود روابط با ایرانه. اما چطوری میخواد این رابطه رو برقرار بکنه؟ بعد از انقلاب بر سر مسائل سفارت و اینا آمریکا ایران رو تحریم کرده. ایران هم از لحاظ سلاح، تجهیزات، قطعات یدکی و تقریبا همه چیز کاملا وابسته به آمریکاست. الان هم جنگ شده، ایران قطعا بعد از یک مدت قراره به مشکل سلاح و قطعات یدکی بخوره. نزدیکترین دوست آمریکا اسرائیل هم توی منطقه است. اسرائیل هم میخواد برای بهبود روابط با ایران یا حداقل اگر اونم نشد برای از بین بردن مهمترین دشمن وقت اسرائیل یعنی صدام و رژیم بعثش به ایران کمک بکنه. ایران هم به این کمک نیاز داره. دوباره مثل دوران پهلوی روابط پنهانی شکل میگیره، اما این بار حتی پیچیده تر از قبل. این بار در ظاهر همان شعارها و لفاظی‌های تند علیه اسرائیل بود، اما در خفا سلاح‌های آمریکایی در دوران ریگان با وساطت اسرائیل به ایران می‌رسیدن. قبلا ما یه ویدیو در این مورد ساخته بودیم، همون اوایل کانال، به اسم ایران کنترا یا ماجرای مکفارلین. یه مستندم در موردش ساخته شده، یه مستند خیلی خوب به اسم قمار
که پیشنهاد میکنم اونم ببینین. تقریبا 3 سالی روابط ایران و اسرائیل با همین حالت پیچیده ادامه پیدا کرد، اما تدریجاً این گفتمان تغییر کرد. کانسپت ظالم و مظلوم شکل گرفت، کانسپتی که باعث شد مسئله فلسطین دیگر یک مسئله صرفاً عربی و ناسیونالیستی و ملیگرایی و اینجور چیزا نباشه. چون اگر عربی بمونه، ناسیونالیستی بمونه، پس این وسط حرف ایران چیه؟ باید یک مسئله اسلامی بشه و در این مسئله هدف کمک به برادر مسلمان مظلوم باشد، ظالمی که سرزمینی غصب کرده و مظلومی که باید به یاریش رفت و تحت هیچ سیاستی تعامل با ظالم قابل پذیرش نیست. طبق این گفتمان، در واقع طبق تحول جدید این گفتمان، و یکی از راه‌های کمک به مظلوم حمایت از گروه‌هایی هستند که در این راه دارن مبارزه میکنن، مثل حماس، جهاد اسلامی یا حزب الله و امثالهم. این گفتمان هم باز تغییر پیدا میکنه. اوایل دهه 70 هست و اتفاقات خیلی مهمی در جهان افتاده. از طرفی خب ایران در جنگ عراق رو شکست داده، صدام شکست خورده، ولی اینا منظورم نیست. اوایل دهه 70 شمسی مهمتر از همه شوروی سقوط میکنه. یکی از اردوگاه‌ها در واقع از بین میره. کشورهای عربی مثل مصر و عراق حامی بزرگی خودشون رو از دست میدن. جهان به سمت تک قطبی شدن داره میره. این یک. و دومی جنگ خلیج هست که بین عراق و آمریکا نیروهای ائتلاف بوده. صدام شکست میخوره. این دوتا اتفاق بزرگ هر دو به نفع اسرائیل هست. هم تهدید بزرگش از دست رفته و هم در اون تیمی که بوده، تیم رقیب، شکست خورده. دیگه اون سیاست پیرامون بنگوریون برای اسرائیل معنی خاصی هم نداشت. چون اعراب از اون دوران به بعد دیگه تهدید بالقوه‌ای برای اسرائیل نبودن. تهدید اصلی از دید اسرائیل از این به بعد دیگه ایران بود. اما ایران هم اتفاقا از همون اوایل دهه 70 تا سالهای 84 سیاست میانه روتری رو نسبت به اسرائیل انتخاب کرده بود. به ویژه در دوران خاتمی که این درک حاصل شده بود که لفاظی‌های خشونت‌آمیز و تند چقدر میتونن باعث انزوای بیشتر ایران و مشکلات سیاسی و اقتصادی بشن. اما از 84 به بعد تا به امروز ما یک روند خاصی رو داریم میبینیم. همه چیز عوض شده. از دوران ریاست جمهوری احمدی نژاد تا به امروز اگه بخوایم در نظر بگیریم صحبت‌هایی که احمدی نژاد بر سر مسائل خاص مربوط به یهودیان داشت انجام میداد، تا جنگ 2006 حزب الله تا جنگ 2009 غزه، حمایت‌هایی که ایران در این مدت انجام داده، تشکیل جبهه مقاومت، موج ایران هراسی که اسرائیل در منطقه راه انداخته بود، ترور شخصیت‌های مهم کشور یا اعضای همین جبهه مقاومت توسط موساد یا فعالیت‌های هسته‌ای دو کشور، رقابت‌های منطقه‌ای دو کشور، تلاش‌هایی که اسرائیل برای افزودن به تحریم‌های ایران انجام میداده، لفاظی‌های دو طرفه تند و ده‌ها مورد دیگر رو میتونیم در این مدت 84 تا به امروز بشماریم که همیشه داشتن شدیدتر می شدن و همه این مسائل باعث شده که ما گفتمان سیاست خارجی امروزمون حتی نسبت به دهه 60 هم تندتر باشه.